خیر بچه ها ایش دو توتول داره فهمدی؟ ببینش ای شیری من دو تا یا تنه دو تا ایشان فهمدی شیر بچه ها؟ دو تا ایشان دو تا میمون چه غمش دادیه؟ خیرزه ایش دی توتل داره فهمدی؟ چمپیون ایش چمپیون اینه کاغا تماشا که کیف که بچه های غریب دتا چمپیونسکی چی داره ای پیزیساش برمه اینه مرحمت تماشاش کنی تنش درید بورک کاغا ایده پارینه همین ساله پارینه چجا جا کاغی پیر نیست اینا به چه چمپیون دیده دتا داره ایش دتا پکلیچکا اوش یاتا مرد گرمیه اینا مرحمت کدمه کاغیره ایشه اوشه فروشیان اینا ایش سراکم فروشیان اینا چمپیون یو چمپیون تری اگون تا کاغو تا خبری دگن نه اینا یک تا اینا دتا تماشاش کنی دیده شروع اینا چمپیون تو شوت کنه فهمی ها بچه یو همش چمپیون چمپیون ها شرینر بزنه لایک شیر بچه ها لایک بزنه لایک لایک بزنه شیر بچه های غریب لایک بزنه لایک فهمیدی یو بریدم این شیرای نر کوچکم بزنه لایک بقا بقا پکلیچکا دیو ای دیو شیرای نر دیو بس بزنه لایک شیر بچه ها دمش بگیره دم تری ویدیو را فقط در میشان الهام ببینه شیر بچه های غریب خوش که هنه چشمه نمیدونم چه خیلی که خیره نفهمیدیم هفته زاده است که بی هم چشمه نمیدونم تساز گرم شید که آقای ما یکی سراکه ده شیخم دو سرک جان های سرک جان بیادم که میکه اگه همی قاکه برای ما که باید گنجه